حضور محترم آیت الله خامنه‌ای. سلام، من پریس کینژاد از شاگردان استاد الیاس رام الله ایلیا فتاح هستم. امروز و در اینجا میخوام زبان کسی باشم که صدای او ظاهراً در دخمه‌های خوف‌انگیز بخش عقیدتی و امنیتی زندان اوین خفه شده و شکنجهگرانش گمان میکنند از پس اون دیوارهای قطور هیچ صدای قابل شنیدن نیست. و امروز مسئولیت رسوندن این صدا به بیرون بر عهده من گذاشته شده. دریافت و کشف صحت گفته ها و مطالبی که در این فیلم میاد برای شما بسیار ساده است اگر امینی رو بر اون بگمارید. 31 خرداد ماه 88 پریس کینژاد، عضو مرکزی جمعیت الیاسی. گفتند و تأکید کردند که به دستور حاکمیت اسلامی و به عنوان کلیدی در دست ولی امر مسلمی باید فیلمی ضبط کنیم که بعدها روشن شد به بدترین شکل ممکن مونتاژ و جعل شده و بدترین و دروغترین استفاده ها از اون شده. مطالب اون فیلم همونهایی بود که از سالها قبل در سخنرانی ها و کتاب ها و بیانیه ها اومده بود، اما اونها با پلیدی و حقه‌بازی تمام اون رو قطع کردن و بدترین و دروغترین مونتاژ ها رو از اون تهیه کردن و بعد خبر از فیلم و بولتنی محرمانه دادن که مونتاژ کرده بودن و گفتن اگر خودت هم ببینی خودت رو انکار میکنی. ماها دچار خونریزی های شدید بودم، از جمله بالا آوردن خونریزی از گوش و بینی و ادرار خونی بر اثر فشارهای خرد کننده شکنجه ها و نهایتاً بعد از 6 ماه زندان انفرادی گفتند آزادی و هیچ جرم خاصی به جز جمعیت الهیون یا الیاسین مطرح نشد. گفتند کاری میکنیم که روزی 1000 بار مرگ رو به چشم ببینیم و آرزوی مرگ کنیم. در 6 ماه اول شکنجه ها روزی 1000 بار مرگ رو به چشم دیدم اما آرزویش رو نکردم. گفتند ما شکنجهگر نیستیم و فقط در موارد استثنایی اینطور خشن برخورد میکنیم و درباره تو دستور از بالا داریم. در پایان دوره اول انفرادی تعهداتی خواستند. گفتند با مردم قطع رابطه کنم، هیچ چیزی ننویسم، اندیشه ها و یافته هام رو با هیچ کس مطرح نکنم، همه جا بگم پشیمانم، انحراف داشته ایم و خطا کرده ایم. مردم و شاگردانم رو به هر شکلی که میتونم از خودم فراری بدم، تون حرف بزنم و نه آرام. باورتون میشه؟ موهام رو از ته بزنم، مردم رو به هیچ چیزی دعوت نکنم، کتابی در رد و تقبیح خودم بنویسم و صفحه به صفحه اون رو اونها از ماها قبل ببینن و اگر درباره شکنجه ها و بازجویی ها بگم قبر شاگردان و خانوادم رو با دست خودم کندم. بعد از گذشت چند ماه دوباره مرا به زندان آوردن و اکثر روزها و شبها شکنجه میکنن. شاگردانم و همسر و نزدیکانم رو برای اعمال فشار دستگیر کردن. در بدترین شرایط ممکن نگهداری میشم. تا امروز بیشتر از 11 ماه هست که در سلول انفرادی و در شرایط ویژه یعنی سلول مرگ محبوس هستم. تا امروز بیشتر از 25 جلسه رسمی شکنجه شدم، بارها خفم کردن و همه پشت و کف پاهام تاول هست. البته قسمت‌هایی از پوست بدن و مقدار زیادی از لباس‌های خونی رو در جلسه دادگاه به قضات دادم. تقریباً در هر جلسه شکنجه خونریزی و بالا آوردن خون به حدی بوده که مجبور شدن موقتاً شکنجه ها رو متوقف کنن. سلولی که در اون هستم در طبقه زیرین 209 و اونقدر کم هوا و پر از دود هست که معروف هست به اتاق گاز و نگهبانا میگن هر کس به این سلول میاد یا خیلی زود خودکشی میکنه یا به خاطر لجاجت و حماقتش اعدام میشه. اما باور کنید تحریف ها و دروغ هایی که اینها به اسم خدا میگن بسیار دردناکتر از خفگی های مکرر و شکستن استخوان ها بوده. اینها فرزندان جهش یافته شمر، یزید و معاویه. قبلا از مردم و جهان آزاد شنیده بودم اما ماهاست که شبانه روز اون رو تجربه میکنن. اینها فرزندان چنگیز و هیتلر و خونخواران تاریخ هستند، اما درد در اونجاست که به اسم فرزندان اسلام و قرآن معروف شدن.
نمیدونم آیا شیطان هم میتونه مثل اینها دروغ بگه، تحریف و سیاه نمایی کنه، حقه بازی و فریبکاری کنه، یا اینکه این مسلمانان دروغین حتی شیطان رو هم تعلیم میدن. باز هم موضوع دادن چک سفید به نظام اسلامی رو مطرح کردن تا خیالشون راحت بشه که من بر ضد اسلام، حکومت اسلامی و مهمتر این که بر ضد اونها کاری نمی کنم و حرفی نمی زنم و بعدها محاربه نمی کنم. این بار هم با حکم حکومتی شما، با حکم آقای شاهرودی ریاست وقت قوه قضاییه اومدن و میگن باید دیکته شکنجهگران رو تکرار کنم و جواب سوالات رو جلوی دوربین بدم، ولی اونطور که جوابها تامین کننده نظر حکومت اسلامی و حاکمیت اسلامی باشه. میگن نظام اسلامی اراده کرده تو رو نابود و بی‌حیثیت کنه. نظام از اعدام تو منصرف شده. ما میخوایم تو رو اعدام اجتماعی کنیم. برو بینام نشان در یک روستای دورافتاده زندگی کن تا ضرری متوجه نشه. به حکم قانون هم باید همکاری کنی. تو برای نظام خطرناکی و باید در افکار عمومی تخریب بشی. یا همه چیز رو انکار کن، ما هم پرونده تو و همه رو میبندیم. ما ابزارهای زیادی داریم، صدها قلم به دست. رسانه‌های زیادی با ما کار میکنن. تلویزیون و رادیو در اختیار ماست. به راحتی با چند فیلم و سریال و برنامه تخریبت میکنیم. موضوع برای مقامات اونقدر حاد شده که نظر نظام این هست که فیلم‌ها یا سریال‌های ساخته بشه و اسم و فکر تو نابود بشه. من به نقل از ایشون ادامه میدم. تا امروز مجموعاً بیش از 320 روز برای ضبط چند فیلم و چند صدا و نوشتن مطالبی که اونها میخوان و البته میگن حاکمیت اسلامی و حکومت اسلامی میخواد و نوشته‌های رسمی نشون میدن شکنجه شدن. با وجود شاهدان متعدد در دادگاه، قضات میگن شکنجه ها جزء موارد استثنایی اما قانونی است. اما جالب این هست که درخواست های پرخط و نشان شکنجهگران این هست که جایی به شکنجه ها اشاره نکنم که این حکم محاربه میگیره. البته دوستان دیگری هم که شکنجه شدن یا کسانی که بر شکنجه ها شهادت دادن به شدت مرعوب و محکوم شدن. برای اعترافات دروغین و توبه که معلوم نیست از چه چیزی باید توبه کنم، مسئولین عالی بارها قسم خوردن که اگر فیلم ضبط نکنم، شاگردان و خانواده‌ام در بیرون کشته میشن. 25 جلسه شکنجه فیزیکی و روانی باعث نشد دیکته اونها رو تکرار کنم، اما به واسطه حکم حکومتی و قانون نظام اسلامی انجام دادم، ولی باز هم حاضر نشدم دیکته های دروغ رو روخوانی کنم. میگن اعلام کن که سخنگویان جمعیت در کشورهای دیگه دروغ میگن. بگو نامه‌ها و مطالبی که به نقل از تو منتشر میشه دروغه. علاوه بر فیلم و صدا باید با کیهان و روزنامه جمهوری اسلامی مشتاقانه مصاحبه کنم و همه این مطالب رو بگم و بگم BBC، VOA، رادیو فردا، رادیو آلمان، وزارت امور خارجه امریکا، سازمان عفو بین الملل و نهادها و رسانه‌های بین المللی سخنگویان جمعیت رو در خارج زیر فشار گذاشتن و به اونها پول دادن و به همین دلیل اونها در دفاع از ما و بر ضد نظام حرف میزنن. اما مجبور شدم درخواست کمتر اونها رو عملی کنم و سعی کردم به اصرار چند ماهه اونها که توأم با 10 جلسه شکنجه بود، مبنی بر ایجاد تردید و ابهام درباره خودم و درباره تعالیم و کارهام طوری با مردم حرف بزنم بعد از 6 ماه انفرادی اول که اونها رو از خودم دفع کنم. در فیلم هم چیزهایی گفتم که بیش از 20 سال هست در آموزش‌ها و سخنرانی‌هام گفتم، اما بعد دیدم با حقه‌بازی تمام اونها رو تحریف و مونتاژ کردن. میگن خودت بیا به تلویزیون و خودت رو از ذهن جامعه پاک کن و همه چیز رو انکار کن، یا اینکه همون فیلم‌هات رو چنان مونتاژ می‌کنیم که 100 بار بدتر از مصاحبه تلویزیونی بشه. برای 11مین بار این بار با حضور نمایندگان شما نوشتم و گفتم و ضبط شد که چرا 2 سال شکنجه شدم، اعتراف دروغین کنم و واقعیات رو انکار کنم، اما حتی یک دروغ، یک تحریف، یک بدعت، یک خلاف قانون و شرع نشونم نمیدن و میگن خودت باید اعتراف کنی. به باجوها گفتم اگر یک جرم به من نشون بدید
من همه رو میپذیرم. بعد از صدها روز شکنجه های مرگبار باز هم ادعا کردم که هرچی گفتم راست و درست بوده، قولها و کلامم همیشه انجام شده، هرگز دروغ نگفتم و هر تعلیمی که دادم موافق کلام خدا بوده و البته علاوه بر خودم کارهام، زندگیم و هزاران محصولم و هزاران شاهد زنده بر این امر شهادت میدن. در 20 سال گذشته این چیزها رو نگفتم، اما 660 روز هست که همینها رو میگم، ولی جواب فقط شکنجه و قصابی و فحاشیه. نماینده شما اومد، ساعتها حرف زد و دست آخر بدون جواب رفت. ایشون قول داد تا فردا حداقل یک دروغ یا قول انجام نشده یا خلاف قانون رو از زندگیم بیرون بکشه و در عوض من شفاهن و کتباً متعهد شدم که اگر یک دروغ یا کلام عملی نشده یا وعده بی تحقق یا خلاف کلام خدا رو بهم نشون بدن، تسلیم و برده اونها میشم. اما ایشون دیگه باز نگشت و ناخواسته شهادت داد که همه اون چه گفتم و انجام دادم حق بوده و حقه، زیرا من آشکار کننده حقیقت هستم. میگن برای آزادیت باید کمک کنی. در تلویزیون حاضر شو و خودت رو تخریب کن، وگرنه اینقدر اینجا نگهت میداریم و شکنجت میدیم. و بارها و بارها شکنجه شدم که بگم شکنجه نشدم. جالب اینه که برخی از مسئولین میان و میگن تو اصلا شکنجه نشدی و در همون حال شکنجهگران قول و قسم میخوان که جایی مطرح نکنم که شکنجه شدم. مرتباً موضوع چک سفید به نظام اسلامی رو مطرح میکنن و میگن تو برای نظام خطرناکی و باید در افکار عمومی تخریبت کنی. بعد از این همه شکنجه فیزیکی و روانی تازه میگن اگر همکاری نکنی طرفدارانت رو درو میکنیم و جوی خون راه میندازیم. میگن مقامات رو هر طور و در هر جهتی که بخوایم قانع میکنیم. کلید نظر مسئولین در دست ماست. افکار عمومی رو هم ما شکل میدیم و جهت میدیم. همه درها رو هم بسته ایم و علما و مراجع رو هم توجیه کردیم. هر کس بخواد از تو حمایت کنه پایینش میکشیم. بالاتر از آقا یا رهبری که نداریم، ایشون خودش داره دنبال میکنه. در نوشته هام که در بازجویی های مکتوب هست دست میبرن و به عنوان مدارک و مستندات استفاده میکنن. سوال شفاهی میپرسن و میگن جواب کتبی بده. وقتی جواب میدم روی برگه سوالی متفاوت با سوال شفاهی مینویسن. چند بند از یک مطلب رو در کپی حذف میکنن و معنی بندهای دیگه عوض میشه و اون رو برای قضات میفرستن. موردی که نیاز به یک صفحه جواب داره میگن در یک خط جواب بده. روزها اجازه رفتن به دستشویی رو نمیدن تا زیر برگه هایی رو که میخوان امضا کنم و بگم دست خط منه یا مطالبی رو که به من میدن و از من میخوان رو نویسی کنن. خفم میکنن و میگن بنویس که مدعی هستی. دفترچه تحقیقی و تفکری دوران جوانی که علامت زبدر و باطل شد خورده و در بایگانی بوده رو برداشتن و در کپی ها علامت باطل شد و زبدر رو حذف کردن و به عنوان سند خودپرستی من به مسئولین نشون میدن. باز هم تکرار میکنم اگر یک دروغ در زندگیم نشون بدن اون وقت از هر اتهامی استقبال میکنم. در گذشته هم گفتم من از خودشکنی و خودانکاری استقبال میکنم، اما از ظلمها و بی‌عدالتی‌ها، از دروغها و تهمتها، از جعلها و جفسازیها خداوندم رو که به شدت زنده و حاضر و قادره به یاری طلبیدم. من برای کمک از شما یا حکومت اسلامی این حرفها رو نزدم، زیرا خداوند جهانیان حامی و ناجی منه. خداوند زنده و حاضری که دشمنانم رو محکوم و مغلوب میکنه و دوستانم رو نجات میده و حمایت میکنه. من تسلیم رب العالمین هستم و همون که نور جهان هاست. مرا و دوستانم رو با نور خودش راه میبره و قوت میبخشه. این خداوند جهان هاست که از ما دفاع میکنه و با دشمنانمون میجنگه. خدایی که ما تسلیم و خدمتگزار او هستیم و همه زندگی خود رو فدای او کرده ایم. تسلیم و خدمتگزار خداوند، الیاس رام الله فتاحی. 30 خرداد ماه 88، 11مین ماه سلول انفرادی.